امروز یک دونه موتور نو برتان گرفتم، یک کاوازاکی. تو که میبینین موتور کاوازاکی به نام نینیا 650، به نام نینیا 650. امروز رو نو گرفتم. خوب رنگ سیاه مقبولم داره. اونه کتی دیگه میره. خب یه لحاظ قدرت که هست 650 سی سی داره، 48 اسب بخار داره این موتور. خوب چراغای مقبول داره. اگه سعی کنین باشی کامرای ما اگه یک دفعه ایره جور کنیم. خوب چراغای مقبول داره. چراغاش که هست LED است. این 2 تا سیلندر داره. همونطور که پایین رو میبینین اگزوزشه در این پایین هستک. بازی 2 تا سیلندرش میاد که این اگزوزش به اصطلاح در این پایینش میاد. 2020 هم که هست با خاطر قانون نو که شده باید اینا به اصطلاح موتورهای نو صدای زیاد بالا نباشه. یک دفعه چالانش میکنم براتون. باش اینجا براتون سعی کنین اینجا را. خوب صفحه مقبول داره که اول لوگوی کاوازاکی میاد. باز اینجا که از گنگش نشان میده، ساتش نشان میده. باش یک دفعه چالان کنم براتون. این هم صدای اگزوزش هست. یک دفعه گاز بدم. بعد نیست صداش. چراغ پوسترش هم که هست تا ست هست، ماده مثل ست که کاوازاکی معلوم میشه تقریبا. نه این مدل هایش تو نیست تا LED است. و چراغ های پیش رویش هم که میبینین خوب LED مقبول است. پرفکت. خب یک دور که از این که میرم براتون ببینیم به چی حالت است. لحاظی که چراغمی میشینم بسیار بسیار راحت تر از تو موتور خودم. به تو زیاد خم نمیشم. از همین خاطر بسیار راحت تر از تو مستقیم میشینم میره. سرا برن تو که ببینیم بسیار راحت. 2 تا پایم راحت میای پایین. و از لحاظ که به صلاح بخوای اذیت میکنه نیست، چون در موتور خودم که هست، چون موتور اسپورت لیش هست برش میگن. از اون خاطر تو همیشه در کل وقت تو خم هستون. اون باعث میشه که در مسافرت های طولانی یک ذره خسته کنه. ولی نه، این خیلی راحت میشینیم داش. 2 رنگش هست، یکی رنگ سیاهشه، یک رنگ سبز هم هست. رنگ سبز هم بسیار مقبول است. باشیم موتورا برم. فکر میکنم که چون موتور نو گرفتم به خاطر اینجا که هست آستا میرم هم که هست میره راحت نیست. صداش پیس داده ولی میره سمتری میری. می سرک یک دفعه بالا، پس یک دور میزنیم، پس میندازیم در سرعت می سرک که تیز به صلاح میشه رفت. چون نو گرفتم نمیخوایم از امو اولش تیز برم، یک ذره کت موتور آشنا شوم. اون تا حالا خوشم بد نیست، یعنی موتور است که بر داخل شهر پرفکت است. یکی هم موتور میگم سال 2020 است دیگه، هم مقبول است. رنگ سبزش باز مقبول تر هم از رنگ سیاهش است به نظر من. رنگ سبزش نداشته امروز که رفتم این موتور رو گرفتم. متاسفانه
دیگه گفتم خیر باشه رنگ سیاهش رو بهتر ببریم حداقل. اینجا هم که هست بهش کاوازاکی بازی موتورها رو میمونن که آدم تست کنه، آدم میتونه کرام کنه. تستش هم یک حالت است که نیم ساعت اولش مفت است بعد بخواید تست کنی، بعد از او هر یک ساعتش فکر میکنم 15 روپیه میگیره. واقعا نیست. من تقریبا تا ساعت 6 بجه گرفتم، تا ساعت ببخشید تا ساعت 5 و نیم، ساعت 3 گرفتم تا 5 و نیم. گفتم یک دفعه براتون نشان بدم میره. مقبول است، بعد نیست. اینجا کس تنداش نشان میده، بوم بنزینش است، ساعت است، 1 کیلومترش نشان میده، دمای موتور نشان میده. و یا هم که هست به اصطلاح همون چیزش هست دیگه، دقیقه سال آلمانی میگن، فارسی شاید نفتم یاده، او را نشان میده. ساعت هم که هست 1 ساعت بعد است که کل سرکا ویدیوهای است. همون گفتم 48 هست و بخار داره، 650 سی سی. حتی اکثر سرعتش هم میره تا 180 تا 190 هم میره. یعنی موتور است که برای کسایی که نو لیسانس میگیرن به نظر من یک موتور عالی است. از خاطر که همه مدمی 1 ساعت که از این موتور دارم میرون خیلی احساس راحتی میکنم، خیلی راحت هست. به موتورم هم راحت میشینم، سرم چوکیش به حالت صاف است، تو کج نیست، تو خمیده به طرف جلو نیست. و اینی که سبک است موتور، بیشتر سبکتر است از موتور، خیلی راحت تر است موتور مکه است. سرک میریم پایین، پیشروش هم با پایین تر که هست، سرک آزاد است. یک تست همونجا برتان میکنم، تازه برتان خداحافظی میکنم. امیدوار هستم که خوشتان بیایه از این ویدیو. شیشتن بسیار آدم در او راحت تر است، دوباره هیچ مشکلی نکرد. خب دوستان، از اینجا دیگه وارد
سرک میشه که سرعتش آزاد است، تا آزاد که تا 100 تا آدم میتونه بره. که 48 از بخار که داره بد نیست واقعا. همین تا 150 تا راحت رفتن، دنده 5 بود. من فکر میکنم میره این تا 200 پر میکنه. که موتور بچی اندازه تو چرانی براتون بگم. استابیل هست. کلش راحت میتونه بره، ترس نمیکنه که بخوای بلرزه یا فرمانش تکان بیاد بخوره. خوب است. است یه دوربین مانده. نمیدونم کشور میزنه نمیزنه. این زیادتر موتورام که اصلا آسا میره. دوستای عزیز، امیدوار هستم خوشتان بیاد از ویدیو. خواستم امروز هم یک ویدیو بهتون بگیرم، برتان نشان بتون کاوازاکی نینجا ZX6R 650 سال 2020 رنگ سیاهشه. من خودم شخصا از این موتور خوشم اومد. موتور است که بسیار راحت هست و انشالله که خودتان هم از ویدیو خوشتان آمده باشه.